اگه مک داری حتما باید این نرم افزار هم داشته باشی. نرم افزاری که باعث میشه تجربه استفاده از این سیستم عامل یه چند لول ارتقا پیدا کنه. سلام رفقا، من شادانم و تو این ویدیو میخوام 10 تا نرم افزار مک بهت معرفی کنم که قراره تجربه استفاده از مک رو اصلا چند لول ببره بالاتر. آخر ویدیو یه دونه نرم افزار بونوس هم گفتم، پس تا آخر ویدیو حتما با من باش. دیدین وقتی میخواین کیبورد لپتاپتون رو تمیز کنید، هی روی کیبورد میخوره فلان، اینا کلی چیز میز وارد میشه این ور اون ور، یهو میبینید تنظیمات عوض میشه، اصلا کامپیوتر خاموش میشه، جهان میترکه فلان. یه نرم افزار هست به اسم وان سویچ که این کارو برات انجام میده. نه فقط این کارهای دیگه ای هم میکنه. مثلا حافظه‌ای که وصل کرده رو برات ایجکت میکنه، نمایشگر رو برات سیاه میکنه تا بتونی راحت‌تر تمیزش کنی، کامل ببینی چی رو داری تمیز میکنی. نمیدونم از اسلیپ شدن لپتاپ جلوگیری میکنه اگه فایلی داری دانلود میکنی، یا مثلا حتی سطل آشغال برات در واقع خالی میکنه. همش هم با یک کلیک یه سویچ فعال میکنه، سطل آشغال خالی، یک سویچ فعال به همین سادگی، به همین خوشمزگی. دیدین وقتی میخواین یه متنی رو از یه جای کپی کنید ببرید توی ورد یا هر جای دیگه پیست کنید، یهو میبینید کل اون فرمتش هم برمی‌داره میاره، نمیدونم لینک میاره فلان میاره، یهو یه چیز گنده است و اینجور چیزا. پیور پیست اومده جلوی همین داستانو بگیره. وقتی شما هر چیزی رو کپی میکنید برمی‌داره کل فرمت و فلانش رو حذف میکنه، شما وقتی پیست کردید فقط متنه که پیست میشه. اما حالا شاید هم یه بار خواستید که مثلا اون فرمت رو برداره بیاره، شما مثلا اون فرمت رو لازم داری. برای این موقع شما باید دکمه آپشن نگه دارید و بعد کپی رو بزنید. اینطوری دو تا نسخه سیو میشه توی کلیپ بوردتون که یکیش با فرمت، یه دونهش بدون فرمته. حالا چجوری به کلیپ بورد دسترسی داشته باشیم هم جلوتر بهتون یه نرم افزار معرفی میکنم اونم. نرم افزار داکتور خیلی جالبه، شبیه به اون چیزی که ما توی ویندوز داریم. دیدین مثلا از فایندر یا هر نرم افزار دیگه‌ای چند تا نسخه باز می‌کنید، دسترسیش توی مک یه کوچولو سخته. شما برای اینکه این کارو آسان‌تر کنید داکتور رو نصب می‌کنید که وقتی موس رو بردید روی آیکون برنامه توی داک، یه صفحه باز میشه، همه اون پریویوهایی که از به اصطلاح پنجره‌های مختلفش دارید رو بهتون نشون میده. از همونجا میتونید هر کدومی که خواستید اجرا کنید، یا اینکه مینیمایزش کنید، ماکسیمایزش کنید، ببندینش، یا نه کلا اون نرم افزار رو کیلش کنید که یعنی توی پس زمینه هم کامل بسته بشه، چیزی که به صورت پیش‌فرض مک انجام نمیده. منوبار مک شما هم بعد از یه مدت کلی نرم افزار نصب کردی همش پر شده، داره اذیتت میکنه. اصلا اگه مک بوک پرو داری، چیزی داری که ناچ داره، رفته اصلا زیر ناچ همه چی رو به هم ریخته، آیسو نصب میکنی اونجا رو برات کامل خلوت میکنه و مثل ویندوز کل آیکوناتو میبره زیر مجموعه یه دونه تری، شبیه همون چیزی که میگم توی ویندوز دیگه دم ساعت هستش، میبره اون بالا، شما اونو میزنی به کل آیکونات و اپلیکیشنات دسترسی داری. یه حرکت دیگه ای هم که انجام میده اینه که ظاهر منوبار رو برات تغییر میده، ترانسپرنتش میکنه، شکلای جذابی بهش میده تا اینطوری شما بتونید مثلا یه ظاهر متفاوتی برای مکتون بسازید. برنامه کویک دراپ خیلی جالبه. شما احتمالاً کویک شیر توی اندروید و سامسونگ رو دیدین، البته بعضی از شیائومی هم دارن. حالا شما وقتی بخواید از کویک شیر استفاده کنید که به مک فایل بفرستید، خب قاعدتا نمیشه. کویک دراپ دقیقاً همین کارو میکنه. شما کویک دراپ رو روی مکت نصب میکنی، بعد خیلی ساده موقعی که توی گوشی اندرویدیت فایل رو شیر کردی، میبینی اسم مکت هم اونجا هست. خیلی چیز خفنیه. از مک به اندروید هم میشه که من یه ویدیو کامل توی زومیت ساختم، لینکش رو این بالا براتون میذارم، حتما برید اون نگاه کنید. آقا اگه تا اینجا اومدی و ریکست رو نصب نداری، به نظرم مثلا کلا مک رو بنداز دور دیگه، به خاطر اینکه ریکست یکی از کارآمدترین نرم افزارهایی که ما داریم. شما کافیه آپشن اسپیس رو بزنی، بعد ببینی که به چقدر ابزار دسترسی داره که یکیش کلیپ بورده. یعنی شما کامل میتونی کلیپ بورد داشته باشی اونجا، چیزی که مک بهت اجازه نمیده. اما فقط بحث کلیپ بورد نیست، شما میتونید دانلودر یوتیوب اینجا داشته باشی، میتونید ببینید مثلا آخرین فایلی که دانلود کردی چی بوده، همونجا میذاری سری پیدا میکنی. اما اینا رو چجوری اضافه میکنی؟ بحث اینه که ریکست میتونه ابزارهای زیادی رو به خودش اضافه کنه و شما بسته به نیازت میتونی یه خیلی ابزار رو از اون استوری که داره کامل دانلود کنی و نصب کنی. به نظرم یکی از کاربردی ترین نرم افزارهای این لیسته که هر کسی که میخواد حرفه‌ای از مک استفاده کنه باید ریکست رو داشته باشه.
کسایی که از ویندوز میان به مک، یکی از بزرگترین مشکلاتی که بهش برمیخورن نداشتن یه دانلود منیجر درست حسابیه. من بعد از نصب کردن کلی دانلود منیجر مختلف به این نتیجه رسیدم که نرم افزار فری دانلود منیجر یکی از بهتریناست. افزونم برای نمیدونم کروم و اج و فایرفاکس و کلا هر چیز مرورگری بخواید داره. خیلی ساده توی مرورگرتون وقتی روی هر لینک دانلودی که کلیک کردید فایل مستقیم توی فری دانلود منیجر میگیره. دقیقاً عین IDM کار میکنه. خیلی یو آی شیکی هم داره و فارغ از اینکه براتون دانلود میکنه میتونیم باهاش فایل‌های تورنت رو هم دانلود کنیم. این یه ویژگی اضافه‌ایه که داره و به نظرم خیلی جذابه. احتمالاً برای شما پیش اومده که وقتی مکتون رو خریدین یه ماوس عادی غیر اپلی بهش وصل کردین، دیدین موقع اسکرول کردن صفحه میپره، اصلا این چیز آزاردهنده‌ای، خیلی نرم نیست. بعد شما میگی با من 200 میلیون پول مک دادم این چرا اینطوریه؟ مشکل از مک نیست، هستا مشکل از اپل در واقع. اون موس هم مشکلی نداره. شما نرم افزار مک ماوس فیکس رو که نصب کنی، موس 10,000 تومانیت اسکرولش میشه مثل موس مثلا 5-6 میلیونی اپل. مشکل اینه که اپل اومده محدودیت گذاشته که ملت برن موس خودش رو بخرن. شما با این نرم افزار رایگان میتونید مشکل رو حل کنی. فقط حواستون باشه که نسخه 2 رو نصب کنید. نسخه 3 به بالا پولیه و چندان چیز افزوده‌ای هم نداره. همون نسخه 2 کارتون رو راه بندازید. توی این ویدیوهای یوتیوبی که دارم مک رو مثلا توضیح میدن احتمالاً دیدین که اون بالا توی منو بار ما چند تا مثلا استاتس سی پی یو و رم و نمیدونم جی پی یو اینا رو همه چی رو داریم خیلی خوشگل ترتمیز یارو گذاشته اونجا و در لحظه میتونه بفهمی که الان داره به رم و سی پی یوش گرافیکش فشار میاد یا نه. این کار رو نرم افزار استاتس برات انجام میده. اینطوریه که شما ماژولای مختلف رو میتونی اونجا بذاری و هر کدومم که روش بزنی کلی دیتای دیگه بهت میده که همش قابل شخصی سازیه که به نظرم اینو تبدیل به یکی از نرم افزارهای بی‌رقیب توی مک میکنه. و به عنوان نرم افزار بونوس بهتون ناچنوک رو معرفی میکنم که اگه مکبوک ایر یا مکبوک پروی دارین که ناچ داره خیلی به کارتون میاد. کارکردش هم اینطوریه که شما وقتی ناچ داشته باشین ناچ رو تبدیل میکنه به داینامیک ناچ. چجوری؟ وقتی موزیک پلی میکنی اون بالا بهت نشون میده، یعنی اینطوری یه تغییر کوچولو میکنه بهت نشون میده که الان چه موزیکی رو داری پلی میکنی. میتونی اونجا مثلا وبکم رو بذاری، مثلا قبل از اینکه یه قرار آنلاین کاری داشته باشی و فلان اینجور چیزا سر اونجا خودت یه شکل و ظاهرت نگاه کنی ببینی خوشگل هستی نیستی چه جوریه. یا مثلا میتونی تقویم اونجا اضافه کنی و حتی میتونی برای کپی فایل هم ازش استفاده کنی. اینطوری که فایندر رو باز میکنی، نرم افزار مورد نظرت رو میگیری یا حالا اون فایل‌های مورد نظرت رو درگش میکنی میبری بالا توی ناچ، باز میشه میندازی اونجا، میری به اون مقصد مورد نظر و از ناچ دوباره میگیری میکشی میاری پایین. خیلی به نظرم نرم افزار جالب و کاربردیه. کسایی که یعنی جلوی کسی که مک داره و مکش هم ناچ داره تو این حرکات انجام میدی میگه اوه تو داینامیک آیلند داری فشارش میفته دیگه. خلاصه برای چوسی خیلی جالبه. اینو به عنوان گزینه بونوس گفتم دیگه بهتون. خب رفقا این بود از 10 به علاوه 1 نرم افزار مک که تجربه استفاده از این سیستم عامل و مکبوک تو کلاً چند لول ارتقا میده و لذت میبری از این داستان که آقا من چی دارم، چقدر خفن این مک. اون قدم که میگن محدود نیست. حالا اونو یه ویدیو دیگه میسازم که چه محدودیتایی داره، اونو کار نداره. ولی اینطوری میتونی خیلی از محدودیتاشو برطرف کنی. ما یه برنامه دیگه هم داریم، اگه مخاطب جدید کانال هستی، جمعه ها ما یه برنامه‌ای داریم به اسم گیک آپدیتس و اونجا میایم اخبار فناوری هفته قبل رو با هم دیگه مرور میکنیم. پس حتما کانال رو ساب کن، اون زنگوله کنارش هم بزن که به محض اینکه ویدیوهای جدید منتشر شد حتما ببینی و جزو اون اولین ویورا باشی. دمت گرم. لایک و کامنت و اینام که یادت نره دیگه. مرسی که تا اینجای ویدیو با من بودی. تا ویدیو دیگه قربون شما.